توی این ویدیو میخوام روش‌های پیدا کردن مشخصات سیستمتون رو مثل رم، سی پی یو و کارت گرافیکتون به همراه مشخصات کامل سیستم عامل رو بهتون توضیح بدم. پس در ادامه با من همراه باشید. سلام بچه، حالتون چطوره؟ من مهدی هستم و اینجا طبق معمول کارگاه آموزشی پیسی تریکس هست. توی این ویدیو همونطوری که توی مقدمه بهتون گفتم میخوام این روش ها رو بهتون توضیح بدم. پس بدون مقدمه از روش شماره 1 شروع میکنم که اون هم مای کامپیوتر هست. شما وارد مای کامپیوتر میشید و از قسمت سمت چپ روی دیس پی سی رایت کلیک میکنید و گزینه پراپرتیز رو میزنید. خب همونطور که میبینید در همین قسمت اول، در همین بخش اول تحت عنوان دیوایس اسپسیفیکیشنز یعنی مشخصات دیوایس یا دستگاه میتونید برخی از اطلاعات مربوط به کامپیوترتون رو ببینید. مثلا اسم دستگاه، پردازنده مثلا نسل 12 اینتل کورای 7 12700H، رمی که نصب شده روی دستگاهتون که حالا برای من 32 گیگه، آیدی و آیدی دیوایس و آیدی تولید و از این موارد. خب پس تا الان ما متوجه شدیم که میتونیم اسم دستگاه، مشخصات پردازنده و رم رو از این قسمت ببینیم. همچنین میتونیم ببینیم که سیستم به قول معروف 32 بیت یا 64 بیتی. روش دوم میاد به صورت یک مقدار جزئی تر و ریزبینانه تر اطلاعات سیستمتون رو بهتون نشون میده. به همین منظور روی استارت کلیک میکنید و عبارت سیستم اینفورمیشن رو همونطوری که مشاهده میکنید سیستم اینفورمیشن براتون آورده میشه و روش کلیک میکنید. ببینید از این قسمت و از بخش سیستم سامری یا اطلاعات خلاصه‌وار سیستم مشخصات کامل سیستمتون رو اینجا آورده. مثلا نام سیستم عامل، مثلا مال من مایکروسافت ویندوز 11 پرو ورژنش رو میگه. مواردی که مهمه رو بهش اشاره میکنم، مثلا شرکت سازنده، پروسسور، پردازنده، مدل لپتاپ، مدل بایوس، مسیر نصب شده در درایو سی و همچنین رم نصب شده در دستگاهتون. خب همونطور که مشاهده میکنید بخشای دیگه هم وجود داره در این قسمت. این که اطلاعات خلاصه وار سیستم شما بود، ولی شما میتونید خیلی ریزبینانه تر هم به این قضیه نگاه بکنید. ببینید از این قسمت که نوشته هاردور ریسورسز یا منابع سخت افزاری، اگه بازش بکنید قطعات مختلف سخت افزاریتون رو میتونید به صورت جداگانه اطلاعاتش رو دریافت بکنید. مثلا اطلاعات مربوط به دستگاهی که شیر دارن میکنن، DMA، IO، ورودی خروجی و حالا اطلاعات خیلی ریزبینانه‌تر از حافظه. گزینه بعدی هم کامپوننتس یا اجزا، مثلا CD رام، دستگاه‌های مربوط به ارائه دهنده صدا، دیسپلی یا نمایشگرتون به طور کامل اینجا میتونید ببینید به چه صورت هست. و عرضم به حضورتون که گزینه بعدی هم سافتور انوایرمنت یا محیط نرم افزاری، مثلا درایور هاتون رو میتونید اینجا چک بکنید، پرینتر ها و کانکشن هاتون رو میتونید از این قسمت مشاهده بفرمایید. روش سوم که روش بسیار بسیار مهمیه برای عزیزانی که دنبال پیدا کردن مشخصات کارت گرافیکشون هستن، میتونن از طریق منوی استارت عبارت DX دایاگ رو جستجو بکنن. دقت بکنید که به صورت کامل باید جستجو بکنین این عبارت رو تا براتون ظاهر بشه. DX دایاگ رو کلیک میکنید و همونطور که میبینید یک پنجره براتون باز میشه که اینجا هم باز هم اطلاعات مختصری از سیستم عاملتون رو و سخت افزاراتون رو به نمایش در میاره. چیزی که برای ما مهم هست و دنبالش هستیم اطلاعات کارت گرافیکمون هست. ببینید از قسمت سیستم ما میگذریم و به بخش دیسپلی مراجعه میکنیم. ببینید از قسمت دیسپلی
شما میتونید اون کارت گرافیکی که روی سیستمتون نصب هست رو به طور کامل مشاهده بکنید. مثلا اسم کارت گرافیک من انویدیا جی فورس RTX 3070 هست که به طور کامل اینجا میبینیدش، نوع چیپ هم به همین طریق و حتی مقدار ویرم یا حافظه گرافیکیتون، کارت گرافیکتون رو میتونید اینجا ببینید که مال من مثلا 8 گیگ هست و حالا تا 16 گیگ هم شیر میکنه و همینطور رزولوشن مانیتورتون رو میتونید ببینید که حالا مثلا مال من 2K 165 هرتز هست و آیا HDR اصلا ساپورت میکنه یا نه رو هم اینجا کاملا میتونید ببینید. ما بقیه تب هم زیاد اهمیت خاصی ندارن، صرفا صداهای سیستم رو نشون میده و ورودیمون مثلا مثل موس و کیبورد. خب بچه ها، امیدوارم که از این پست لذت کافی و بهره کافی رو برده باشید. اگه این پست براتون مفید بود خواهش میکنم دکمه لایک رو بزنید که میتونه خیلی انرژی خوبی به من بده و قوت قلبی باشه برای من که بتونم در ادامه پست های مفیدتری رو برای شما عزیزان آماده بکنم. سابسکرایب یادتون نره لطفاً اگه ساب نکردید، کامنت حمایتی هم بذارید لطفاً. تا درود دیگر، بدرود.